بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما عزیزان بیننده شاهد برنامه زنده ویژه برنامه زنده پیرامون خطر اعدام قریب الوقوع برادران نیکبخت هستید. افزایش چشمگیر حکم اعدام در ایران در سالهای اخیر بسیار بالا بوده، تا حدی که نهادهای مانند عفو بین الملل، دیدبان حقوق بشر و گزارشگران ویژه سازمان ملل بارها نسبت به افزایش شمار اعدام ها در ایران نگرانی کردند و بابت در واقع این نوع افزایش هشدار دادند. در ایران متاسفانه مجازات اعدام که بسیار گسترش یافته و در نقاط مختلف در سراسر کشور به بهانه‌های واهی محارب یا مفسد فی الارض هر کسی رو که مخالف نظام سیاسی کشور باشه اون رو اعدام میکنن. اما از اون طرف رژیم جمهوری اسلامی یا بقایای رژیم جمهوری اسلامی سعی کردن این احکام رو توجیه کنن که حفظ امنیت عمومی، اجرای عدالت و مباحث این چنینی سعی کردن ارائه بدن. اما این نوع توجیه ها هیچ نوع در واقع تعریف روشنی در قانون اساسی نداره. در گزارش های سالانه‌ای که منتشر شده در سال 2026 سازمان حقوق بشر از افزایش چشمگیر شمار اعدام هایی که در سال 2025 در واقع مقایسه با 2025 خبر دادن و این رو به عنوان بالاترین رقم ثبت شده در طی چند دهه اخیر توصیف کردن. این اعدام ها یا این گزارش ها گفته میشه که بخش کثیر یا غالب این اعدام ها به خاطر انتقادات سیاسی یا به دلیل اعتراضات و تظاهراتی که صورت گرفته با بهانه‌های واهی و حتی شخص زندانی و شخص معدوم از حقوق اولیه هر زندانی بی بهره بوده و حتی وکیل تسخیری هم که در اختیار معدوم قرار گرفته بوده، اون وکیل هم نتونسته آزادانه، حتی با وجودی که وکیل تسخیری بوده، نتونسته آزادانه مسائل رو مطرح کنه. این اتفاق خب با وجودی که ایران و یا رژیم جمهوری اسلامی داره دست پنجه نرم میکنه با جنگ ها و تلفات سنگینی که از سوی آمریکا و اسرائیل در واقع وارد میشه، رهبران و فرماندهان عدیده از رژیم از بین رفتن، کشته شدن و امروز بحران مدیریتی سراسر کشور در واقع بالا گرفته. خب رژیم سعی میکنه برای اینکه زهر چشمی را نشون بده جوانان این سرزمین را به بهانه‌های مفسد فی الارض و محارب و غیر ذالک اعدام میکنه، غافل از این که خود رژیم این زمینه را فراهم کرده و فضای آنچنان بحرانی ایجاد کرده که عقده و فضای در واقع کینه‌ورزی رو بالا گرفته، زمینه اعتراض مناسب رو فراهم نکرده و برای ملت ایران هیچ نوع رمقی باقی نگذاشته. طبیعت حال در چنین فضای کاملا بحرانی خب خیلی از اقدامات حتی اعتراضی هم که صورت بگیره، اون اعتراضات و اون اقدام که نتیجه یک فشار حد اکثری است در واقع توجیه دیگری داره از نظر قضایای حقوقی. در همین باره در این برنامه با حضور دو کارشناس، خواهر فضل الله نیکبخت و هادی نیکبخت و محمد نیکبخت، سه برادرانی که امروز در زندان هستند و فضل الله و هادی نیکبخت حکم اعدام برای اونها به نحوی صادر شده و خطر قریب الوقوع اعدام اینهاست گفتگو خواهم داشت. و همچنین جناب آقای محمد مهدوی فرد، تحلیلگر مسائل سیاسی و کسی که همبند و یا به تعبیر دقیق هم سلولی یا هم زندانی آقای نیکبخت بوده، با ایشون گفتگو خواهیم داشت. توقع زندانیان از به خصوص اپوزیسیون
آشفته‌ای که ما امروز در خارج از کشور داریم چه توقعی دارن با همه این مسائلی که وجود داره؟ ضمن ارسلام خدمت دو کارشناس عزیز از شما خانم نیکبخت شروع میکنم. دوست داریم و بینندگان ما بسیار مایل هستند که گزارش مفصلی از برادران شما که در زندان هستند و لازم به ذکر است که خود محمد نیکبخت در شبکه کلمه با ایشون بارها مصاحبه شده، شخصیتی است مبارز فعال برای همه شناخته شده است، به خصوص برای بینندگان شبکه کلمه. از وضعیت برادران خود بیشتر بگویید، در چه شرایط قرار گرفتن، آینده اونها در واقع چه چیزی در انتظار اونهاست؟ بفرمایید. درود خدمت شما و مرسی از اینکه منو دعوت کردید به برنامه خوبتون و درود بر همه هموطنان عزیزم. ببینید وضعیت هادی و فضلالله که الان زیر تیر حکم اعدام هستن و خب ما اعتراض زدیم و هنوز مشخص نیست شرایط به چه صورتی پیش میره و محمد هم داخل زندان دستگاه اصفهان بند زندانیان سیاسی که قسمتی هست که به اسم بند سلامت نامیده میشه قرار داره و هنوز هم بلا تکلیف و هیچ حکمی براش داده نشده. در واقع گفته بودن که حکم قرار بود ماه پیش براش ببرنش دادگاه ولی هیچ دادگاهی براش برگزار نشده برای محمد و فقط یک دادگاه تست شخصیت برای محمد گرفتن که برده بودنش اونجا برای اینکه از نظر شخصیتی ببینن آیا ایشون سالم هست که مخالف جمهوری اسلامی بوده، اومده مخالفت کرده یا نه، که اونجا خودش گفته بود من با میل باطنی خودم مخالف جمهوری اسلامی هستم، که خود روانشناس گفته بود که خیلی عجیبه اولین کسی هستید که اومدید و میگید من با میل باطنی خودم علیه جمهوری اسلامی مخالفت کردم و اومدم مبارزه کردم. و اون دو برادر منم هادی و فضلالله هم تو همون زندان دستگاه اصفهان هستن سه تا، ولی هر کدوم در بندهای مختلف جداگونه و شرایط هادی و فضلالله هم به هر حال این سه تا برادر من مقاوم هستن و دارن مبارزه میکنن، چاره‌ای ما نداریم و ما نگران حکم اعدام هادی و فضلالله هستیم و امیدواریم که حکم شکسته بشه، امیدواریم، ولی به هر حال شرایط رو میبینیم داخل زندان دستگاه اصفهان که اکثر جوانامون دارن متاسفانه زیر تیر حکم اعدام هستن و هر روز دارن اعدام میشن. ولی خب متاسفانه همبندیای محمد هستن، یعنی چندین نفری که اعدام شدن، ولی خب من اینو شنیدم که از خانواده محمد پرقدرت داره ادامه میده و روز 2 نوبت این بچه‌ها رو تمرین رزمی میده و همزمان هم در واقع محمد نوکیش مسیحی هم هست در این زمینه و براشون دعا میخونه، جذبشون میکنه، انرژی مثبت میده بهشون و هم روزی که جوونا اعدام شده بود همه رو به هواخوری برده بود، ایران خونده بودن و با صدای بلند فریاد زده بودن که ما همگی آماده اعدام هستیم. یعنی هر موقع هم که محمد یا 2 تا برادر من زنگ میزنن به خانواده میگن ما همگی آماده اعدام هستیم و هیچ ترسی از اعدام نداریم. به هر حال این راه مبارزه رو انتخاب کردن و تا آخرین نفس ادامه میدن تا به هر حال باعث افتخاره صدای مردم ایران برای آزادی. سوالی که مطرح میشه، خب آیا حکمی که برای اینها صادر شده چه زندان و چه اعدام آیا برای ارتداد بوده بحث دیانت مسیحیت که اینها انتخاب کردن یا خیر قبل از اون بحث مبارزات سیاسی در پرونده داشتن که اینها در واقع خب دستگیر شدن و به حال حکم اعدام برای اینها صادر شده؟ ببینید فقط محمد نوکیش مسیحی است که اصلا برای محمد هیچ حکمی هنوز بریده نشده، محمد بلا تکلیفه. یعنی قاضی پرونده هم که ازش پرسیده بود که نوکیش، خودش گفته بود من نوکیش مسیحی هستم و دینی هم نداشتم و نوکیش مسیحی شدم، یعنی اینو خودش علنا گفته بود، مستقیم رفته بود گفته بود. ولی اون 2 برادر من مسیحی نیستن، اینها سالها مبارزان سیاسی مبارزه می‌کردن. یعنی اتفاقی که برای هادی و فضلالله افتاد، من قبلا هم گفتم تو شبکه‌های اجتماعی صحبت کرده بودم، برای مصادره اموال بود. اون روزی که این بنده خدا رو گرفته بودن 2 تا برادر من رو سر زمینایی بود که اومده بودن مصادره کنن و درگیری پیش اومده بود و این 2 برادر دستگیر کرده بودن، بعد منتقلشون کرده بودن زندان دستگاه اصفهان که حدودا ما نزدیک 1 ماه و نیم ازشون اطلاع نداشتیم، بعد متوجه شدیم که داخل زندان دستگاه اصفهان هستن این 2 برادر من. اصلا پس شروع دستگیری داد و ستد مدنی یا بحث مشاجره یا بحث مطالبه به حقوق اراضی و اینها بوده و نه مسائل سیاسی یا فعالیت و مبارزه سیاسی؟ بله برادر، بحث ببینید اصلا خانواده ما کلا سیاسی هستن. همونطور که می‌دونید محمد همسالها داخل زندان بوده و سیاسی بوده، 2 برادر منم همینطور فعال سیاسی بودن. اصلا علت این که دست روی زمین ها گذاشتن مصادره اموال کردن به خاطر اینه که این 2 خانواده ما همیشه مخالف بودن و چون مخالفت می‌کردن دست گذاشتن رو مصادره اموال. بله
بسیار خوب، برای که مهم بود این قضیه برای بینندگان عزیز روشن بشه. بسیار ممنون جناب آقای مهدوی فر. حضرت علی به عنوان یکی از همبندی ها یا همسلولی ها، کسانی که در زندان با برادران نیکبخت بودید، از نزدیک با روحیات اینها آشنایی بیشتری دارید، خودتون هم دیگه به اندازه کافی آب خنک در زندان خوردید به تعبیر عامیانه. آقا از دوست داریم از وضعیت زندان، شرایطی که در زندان برای شما ایجاد شد و خب اینها رو میدیدید، تا چه اندازه از حقوق اولیه در حالا زندانی که شما بودید، اینها با شما بودن، خب یک زندانی بهره میبره، تا چه اندازه اون حالا حرمت و کرامت انسانی که متاسفانه باقی نگذاشتن برای سرتاسر مردم ایران باقی نگذاشتن و نمیشه اصلا برای زندانیان این مطلب رو مطرح کرد. اما بحث دارو و درمان و مسائل حقوق اولیه، خدمات اولیه‌ای که هر انسان بایستی بهره ببره و اینها همیشه دم از این حکومت عدل علوی و مسائل اینچنینی میزنن، در زندان تا چه اندازه شما خب در اختیارتون قرار میگرفت و این حقوق حداقل در زندان به هر صورت فراهم شده بود برای شما؟ ضمن عرض سلام خدمت شما جناب آقای هاشمی عزیز، بینندگان شبکه کلمه. بله، همینطور که اول برنامه فرمودید، من با برادران نیکبخت، هم هادی، هم فضلالله و هم محمد، مدتی همسلولی بودم. در واقع وقایع دیماه سال 96 که اتفاق افتاد همه ما رو دستگیر کردن، منو مشهد پیدا کردن، آوردن اصفهان و این دوستان ما رو از گلپایگان گرفتن آوردن. مدتی سلولای ما کنار هم بود. بعد به تعطیلات عید خورد، چون نیروهای وزارت اطلاعات یه تعدادشون رفتن مرخصی و اینا برای رسیدگی تعداد زندانبان‌هاشون کم شد. سلولای ما رو خالی کردن و تعدادی از ما رو بردن توی بند، در واقع یه سلول جمعی. اونجا من برای اولین بار برادران نیکبخت رو دیدم. قبل از این چون سلولمون کنار هم بود، گاهی با در واقع مشتی که به دیوار میکوبیدیم و اینا یه پالسی به هم میدادیم، از دریچه سلول نمیشد که با هم صحبت بکنیم، خیلی سختگیر بودن. ولی این که هم سلولی شدیم باعث شد که تا 13 به در که شد دوباره نیروهاشون از مرخصی برگشتن. ما در طول این مدت کنار هم بودیم با هر سه. و بعد از اون هم مدتی من در بند 3 زندان دستگرد اصفهان با فضلالله همبندی بودم و هم اتاقی بودم تا دیگه فضلالله رو از پیش ما بردن گلپایگان و من دیگه این فضلالله رو هم دیگه ندیدم. حضورتون عرض کنم که برادران نیکبخت از سالها پیش مبارزه علیه جمهوری اسلامی رو آغاز کرده بودن و مجموعاً این 3 برادر، من فکر میکنم شاید بین مثلا بگم 25 سال الی 30 سال این 3 برادر در زندان‌های جمهوری اسلامی بودن. یک بار فقط یکی از زندان‌های جمهوری اسلامی خلع سلاح شده و اونم زندان گلپایگان بوده در طول این 47 سال و این هم به دست همین هادی و فضلالله برادران نیکبخت این اتفاق افتاده و اینها معاون زندان رو گروگان گرفتن، رفتن و بعدن توی بیابونا پیداشون کردن، ماشین زندان رو برداشتن، تسلیحات زندان رو در واقع زدن به اتاق تسلیحات زندان و از این کارهایی که در واقع به مخیله انسان نمی گنجه. این اندازه شجاعت. هادی توی سلول که بودیم شرح جزئیات این خلع سلاح کردن زندان گلپایگان رو برای من تعریف کرده، هرچند با ذکر جزئیات یاد من نمونده. ببینید، اگر کسی با اراده، با انتخاب وارد زندان بشه، زندانی جمهوری اسلامی بشه، طبیعتا میدونه که وضعیت چطوریه. یعنی در واقع اون خطرات و اون کمبودها و اون سختی‌ها و مشقت‌ها رو با علم به همه اینها وارد زندان میشه. یعنی در واقع میخوام به شما بگم غافلگیر نمیشه. مثل محمد عزیز که الان خواهرشون اینجا بودن و گفتن و من اطلاع دارم که من با اطمینان بهتون میگم الان اونجا تعداد بسیار زیادی از زندانیان سیاسی که هستن و خیلی هاشون از اعتراضات دیماه اونجا بازداشت شدن و بعضیاشون از قبل بودن و بعضیاشون بعداً بازداشت شدن. رهبری این گروه اونجا به عهده محمده. یعنی محمده که باشون حرف میزنه، بهشون انرژی میده
باشون ورزش کار میکنه، باشون ورزش‌های رزمی یاد میده، سرود باشون کار میکنه، قوت قلب بهشون میده و یک شخصیت فوق‌العاده‌ای داره محمد، مخصوصا به ویژه من اون رو به چشم یک رهبر میبینم. این همه تدبیر، این همه اراده، تجمیعش در وجود یک نفری که سالها مبارزه کرده، سالها زندان بوده، یک بار ترور شده. سال 30 آبان سال 1396 وزارت اطلاعات توی راه علویجه میپیچه جلوی ماشینی که محمد توش سوار بوده، یه ماشین آژانس بوده. میاد اون کارمند وزارت اطلاعات یا اون اجیر شده وزارت اطلاعات نقاب زده بوده، با 6 تا گلوله محمد رو میزنه، به خیال این که اون مرده و به خیال اینی که تیر خلاص زده. تیر خلاصی هم که زده بوده از بغل گوشش رفته بوده، ولی محمد خودش رو میرسونه، به هوش میاد و میاد خونه. در جلوی دوربین ها خیلی راحت میتونید الان توی گوگل ویکی‌پدیاشو سرچ کنید، ببینید اسمشو سرچ کنید، با قدرت جلوی دوربین میشینه، میگه که من هیچ دشمنی در ایران ندارم به جز جمهوری اسلامی. من 9 سال اون موقع میگه من 9 سال در زندانهای جمهوری اسلامی بودم و ما در ارادمون برای مبارزه با جمهوری اسلامی استوار هستیم. ببینید کجا میتوانید شما این داستانها رو، مگر یه نفر یه نویسنده بشینه مثلا داستان بنویسه یا اساطیر بنویسه، ولی اینها چیزاییه که بچه‌هاییه که در کنار ما بودن و ما با چشم خودمون دیدیم و در کنارشون زندگی کردیم. برادران نیکبخت فوق‌العاده هستن و این وضعیت فقط نیکبخت نیست. در زندان اوین ما نوریزاد عزیز رو داریم، نرگس محمدی رو داریم. بله، باز خواهم گشت فرصت بعدی مجددا برصد مباحثی است که نیاز طرح بشه. خانم نیکبخت، بحثی که خب بسیار مهم هم هست، اون وکالتی که حالا آیا حق وکالت به اینا داده، آیا وکیلی آزادانه تونستید برای برادرانتون در واقع بگیرید، یا اینکه حتی وکیل تسخیری کی بوده در بحث وکالت بسیار مهم است. تا چه اندازه احساس میکنید پرونده‌ای که خب علیه برادران شما تشکیل شده و این بحث حکم اعدامی که صادر شده، ممکن این حکم اعدام نقض بشه و خب از خطر اعدام نجات پیدا کنه؟ این یک بحث بسیار مهم است در مورد حق وکالت و وکیلی که خب برادران شما دارن. موضوع دومی که پیش میاد، ملاقات ها چگونه است؟ مرخصی هایی که برادران شما در واقع خب در این شرایط، آیا اجازه مرخصی ها، ملاقات ها و دیدارها برادران شما دارن یا نه؟ دوست داریم در این باره اطلاعاتی داشته باشیم و تا چند اندازه میشه امیدوار بود به اینکه احتمال اینکه حکم اعدام نقض بشه وجود داره. ببینید، من میخوام بهتون بگم که هادی و فضلالله خب سری اول که حالا قبل از این حکم بهشون بدن وکیل تسخیری براشون گرفته بودن که حتی خودشون هم گفته بودن ما نمیخوایم، ولی گفته بودن باید وکیل تسخیری داشته باشید، وکیل باید بیاد رو پرونده و گفته بودن حتما هم نفری 7 میلیون بدین برای وکیل تسخیری که خانواده داده بودن و خب هیچ کاری وکیل تسخیری نکرده بود، یعنی هیچ قدمی براشون برنداشته بود. و الان هم که حکم اومده ما 2 تا وکیل گرفتیم، برای هر کدوم جداگانه وکیل گرفتیم و حکم اعتراض زدن و منتظریم ببینیم نتیجه به چه صورت خواهد بود. و به هر حال الان هادی زنگ زده بود گفت تعیین شعبه شده، ولی هیچ چیزی برای مشخص نیست که نتیجه به چه سرانجام میرسه. من نمیدونم، ولی ما امیدواریم که این حکم بشکنه، ولی خب هرچند که میبینیم که تمام فرزندانمون رو دارن اعدام میکنن، ولی ما بدون امید نمیتونیم زندگی کنیم، همچنان باید امیدوار باشیم. برای محمد اصلا وکیل قبول نکردن، ما یه وکیل فرستادیم و گفتن نه نمیشه براش وکیل چی کنید، انتخاب کنید، و هیچ وکیلی برای محمد تا کنون اجازه ندادن که برای محمد وکیلی بگیریم و به هر حال همچنان بلا تکلیف و ما هم امیدوار ببینیم نتیجه به چه صورت میشه و امیدوارم که هر چی بشه نتیجه خوبی بشه. بحث ملاقات ها و مرخصی ها و این گونه مسائل تا چه اندازه رعایت شده و خانواده تونستن در واقع ملاقات اینها برن و اون شرط و شروط ملاقاتی ها چگونه است؟ ملاقات از نزدیک. ببینید ملاقات حضوری که اصلا خیلی کم هست، میکنم خانواده فقط 1 بار تونستن برن ملاقات حضوری این 3 تا برادر، یعنی شرایط فوق العاده هم شلوغ داخل زندان دستگرد اصفهان و گفته بودن مثلا 1 بار که رفته بودن 8 صبح رفته بودن، ساعت 6 عصر نوبت داده بودن بهشون
و بعد الان دیگه ملاقات حضوری بهشون نمیدن چون شرایط شدید میخوان کنترل کنن. بیشتر ملاقات کابینی هست که خود محمد و برادران گفته بودن که حتی نیاییم برای ملاقات و بیشتر حالت تلفنیه، یعنی روزی 2 دقیقه این بنده خدا میتونن فقط تلفن صحبت کنن و زنگ بزنن. یعنی از نظر ملاقات هم شرایط داخل زندان اصفهان هم میگن بیماری ملنژیت اومده و شدید، برای همین اصلا ملاقات حضوری به هیچ وجه ندارن داخل زندان. بسیار ممنون آقای مهدی فر. حضرت علی بنا یک زندانی به هر صورت، خب خیلی از زندانیان یک سری توقعاتی دارن از نهادها، از فعالین، از تحلیلگران سیاسی، کسانی که در خارج از ایران هستند. شاید خیلی سخت باشه آدم حس کنه الان یک زندانی چه توقعی داره از اپوزیسیون. متاسفانه خب ما بعد از این که درگیری ها در بین اپوزیسیون ایجاد شده، گویا اینکه یک تبلیغات انتخاباتی برگزار شده و هر کسی گفت به من رأی بدید و این یکی است و این یکی گفت من صدای من رو خیلی بیشتر، چند تا بیشتر صدا زدن و اون یکی گفت. به هر صورت در این بلبشه و درگیری هایی که در بین اپوزیسیون در خارج ایجاد شد که البته الحمدلله مردم در داخل مقتدرانه که ما فی سابق ادامه دادن، دیدیم که خب متاسفانه افرادی پرسان توماج صالحی به عنوان مثال تا زمانی که قبل از اینکه اعلام موضع بکنه خب خیلی انسان خوبی بود، اما بعد از اینکه اعلام موضع کرد در حوزه یک سری احزاب و جناحهای سیاسی منفور شد و علیشون یورش بردن جناحهای از اپوزیسیون. نرگس محمدی همینطور، نمیدونم نسرین سوتیده غیر ذالک. به هر صورت یک سری اتفاقاتی رخ داده که حتی اپوزیسیون در خارج هم نگاه میکنه که آیا این شخص، بعضی از جناحهای اپوزیسیون، آیا این شخص هوادار این جریان سیاسی هست یا خیر. اگر نیست اصلا بهش توجه هم نمیشه. حالا در یک کلام زندانیان الان بخصوص، و شما به عنوان یک زندانی که بودید، چه توقعی داشتید که در خارج از ایران به نفع شما انجام بشه؟ ببینید 2 نکته رو من اینجا بهش توجه میدم. یکی اینه که زندانی سیاسی براش مهمه که بدونه بیرون این 4 دیواری آیا اسمی، نامی ازش هست یا نه. آیا اگر 4 نفر دور هم جمع میشن، جلسه هست، روزنامه هست، فضای مجازی هست، تلویزیون هست، شبکه تلویزیون سازمان ملل هست، سازمان‌های بین المللی هستن، عکسی، نامی، چیزی از او هست یا نه. این برای زندانی اهمیت داره. یعنی براش مهمه که بدونه بیرون یه جایی اسمش حتی توی روزنامه نوشته شده، یه شبکه یه بار اسمش رو برده. این براش اهمیت داره، برای روحیش، برای روانش موضوع مهمیه. این یک نکته. 2 این که ببینید آنچه که برای الان وضعیت زندانیان سیاسی و خانواده‌هاشون مهمه، کمک‌های مالیه. من یه توضیح بدم. همین اصفهانی که الان خانم نیکی نیکبخت درباره بندی که محمد اونجا هست توضیح داد و اینکه محمد تقریبا سرپرستی اونها رو یا حمایت اونها رو به عهده گرفته و دلشون خوشه به محمد. خب ببینید اینا یه 300-400 تایی هستن که اکثرا میتونم بگم قریب به اتفاقشون وضعیت مالی خوبی ندارن و باید پول به اینجا تزریق بشه، به این همین به این 300-400 نفر و بهشون توزیع بشه. چند نوبت دوستانی کمک کردن، ما توانستیم از طریق نیکی عزیز از طرق مختلف، از هر شکلی که شده تونستیم موفق شدیم که یه مبلغی رو برسونیم به این بچه‌ها. ولی ببینید اینا تعدادشون زیاده، بعضیشون سرپرست خانواده بودن، بعضیشون با وجودی که کم سن و سال بودن، با سن 17 18 19 20 سال بازم بیرون کار میکردن، خرج خانواده رو میدادن. الان اینا اومدن اونجا خودشون خرج دارن و تو زندان هم یه جوری آقای عقیل هاشمی ببینید همه چیز غیر انتفاعیه. یعنی شما بجز یه غذای خیلی مختصری که میدن، بقیه آنچه که در زندان هست شما باید براش پول بدید. حتی اگر یخچال بند خراب بشه، اگر فرش بخوای بخری، اگر تلویزیون خراب بشه، شما دیگه تلویزیون نداری، مگر اینکه بچه‌ها اونجا پول رو هم بذارن بیرون بگن براشون تلویزیون بخرن بیارن. یعنی پول بدن به زندان براشون تلویزیون بخرن بیارن. همه چیز یخچالشون هم خراب بشه، اصلا همون یخچال رو کی خریده؟ زندان که نخریده، خود بچه‌ها پول گذاشتن روی هم یخچال خریدن. و حضورتون عرض کنم که این یک نکته و بچه‌های داخل زندان قطعاً به کمک‌های مالی نیاز دارن و هر کس که صدای منو میشنوه در هر شهری که هستید، شما دوستان من اگر در یزد هم هستید بدانید که
همشهریاتون که تو زندان یزد هستن یا در مشهد هستن نیازی به کمک‌های مالی شما دارن. خیلی راحت میتونید خانواده‌هاشون رو پیدا بکنید و با 2 تا تلفن توی شهر خودتون همدیگه رو میشناسید، برسونید پول رو به همشهریای خودتون. اگر ارومیه هستید، اگر هر شهری که هستید، قدم اول اینه. و ببینید من یه یادآوری بکنم، همون سال 96 که با ملاقات هامون با خانواده‌های نیکبختگاهی همزمان هم میشد، یعنی خب 1-2 تا ملاقات فکر میکنم داشتیم، چون تلفن به ما نمیدادن ولی ملاقات داشتیم. توی یکی از ملاقات ها من متوجه شدم آقای دکتر حسن نایب هاشم در سازمان ملل یه سخنرانی کرده، 2 دقیقه وقت داشته یا 3 دقیقه نمیدونم، اونجا نامی از فضلالله نیکبخت برده و محمد مهدوی فر، همین 2 تا نام رو هم گفته و در همه برادران نیکبخت. همین موقعی که خبرش به ما رسید خب خوشحال شدیم، یعنی متوجه شدیم در سازمان ملل اسم ما گفته شده به عنوان کسانی که برای آزادی ایران، برای رفراندوم، برای انتخابات آزاد ایران، برای در واقع مخالفت قدم برداشتیم و الان یاد ما هستن، بیرون نام ما زنده نگه داشته میشه. پس این 2 تا نکته‌ایه که من میتونم بهشون توجه بدم و بدانید که داخل زندان شرایط تحمل زندان به خاطر اینکه زندان‌ها شلوغ، وضعیت بیش از آنچه که فکرشو بکنیم ما اسفباره. یعنی ببینید این خود رژیم از هیچ سو احساس امنیت نمیکنه، جایی که اینا خامنه‌ای رو نمیتونن نگه دارن، جایی که شما میدونید رهبرانشون چه تعداد مثل شمخانی و فلان اینا رو نتونستن امنیتشون رو نگه دارن، نتونستن تأمینشون بکنن، چطور اینا فکر میکنید انگیزه داشته باشن که امنیت زندانی‌های ما رو تأمین بکنن؟ امنیت زندانی‌های ما در خطر، امنیت غذاییشون در خطر، امنیت سلامتیشون در خطر. واقعا رسیدگی نمیشه و یک در واقع زندانی از نظر زندانبان موقعی بیماره که از هوش بره، بیفته، همبندیاش اونو میندازنش روی پتو و 4 طرف پتو رو بگیرن بیارن دم در ورودی بند، بگن که این اجازه شو بدن، حالا یا با تلفن یا به هر شکلی اینو ببرنش به بهداری منتقلش بکنن. این که توی یه روند معمولی بتونه بره خودشو برسونه به دندون پزشکی، خودشو برسونه به دکتر قلب، به متخصص، به حتی یه پزشک عمومی، حتی یه داروهای خیلی معمولی، اینا به سختی فراهم میشه و بعضیاش مستلزم اینه که پول کافی داشته باشن. شرایط بیش از آنچه که شما فکر بکنید مغرنج. این تازه شرایط معمولیه. بعد اگر بیفتن به انفرادی و درگیری های دیگه پیدا بشه یا بازجو روی این زندانی نظر داشته باشه که این باید تحت نظر باشه یا باید به شکلی معذب بشه تو زندان، یعنی اگر بازجو با افسر نگهبان و با حفاظت هماهنگ کرده باشن که یه زندانی رو تحت فشار قرار بدن، اون دیگه میشه قوز بالا قوز میشه دیگه، زندانی خیلی وضعیتش وخیم میشه. بسیار توانایی میخواد که یه نفر بتونه این شرایط رو تحمل کنه و به ویژه دارم میگم که برای بچه‌های کم سن و سال ما، اینایی که 17 18 19 20 25 سالشون هست، اینا جوانانی هستن که میان در یه شرایط خیلی عجیب غریب قرار میگیرن، تحملش واقعا براشون مشکله و اینا بچه‌هایی هستن که خودشون رو برای این همه سختی آماده نکردن. بچه‌های کم سن و سال رو دارم میگم. خب حالا یکی مثل محمد که قدرت رهبری داره، توانایی رهبری داره، این استثناست، وگرنه بسیاری از زندانی‌های ما واقعا خیلی خیلی اذیت میشن برای تحمل چنین وضعیتی و سایر زندانی‌ها هم بچه‌های ما هستن. اون که به خاطر سرقت رفته، اون که برای مواد مخدر رفته زندان، اونها هم قربانیان این مدیریت غلط هستن. اونها هم فرزندان ما هستن، نه که فقط زندانی‌های سیاسی فرزندان ما باشن. همه اونایی که اونجا هستن هم نوع ما هستن، برادران ما هستن، عزیزان ما هستن. ما نتوانستیم یک کشور خوب، یک ثروت خوب، یک امکانات خوب برای این نوجوان فراهم بکنیم. ممکنه به بزهکاری کشیده شده باشه، حتی اگر زندانی سیاسی نباشه، حتی اگر یک مبارز سیاسی نباشه، به خاطر یه سرقت ناچیز به زندان افتاده باشه، اونم باید بدونیم که پاره تن ماست، باید دلسوزی بکنیم، باید دنبال راه چاره باشیم، دنبال راه حل باشیم. متشکرم. فرصت دیگه ای باشه من صحبت خواهم کرد. خواهش میکنم.
ممنون. اشاره بسیار زیبایی کردید آقای مهدیفر، محمد مهدیفر، و اونم این که شرایط بایستی در نظر گرفت. خب این متاسفانه رژیم جنایتکار فاسد تبهکار حاکم بر ایران هر نوع بحرانی رو ایجاد کرده، بحران‌های اقتصادی، اجتماعی، امنیتی، چیزی باقی نمونده که از مردم در واقع نگرفته باشه، چیزی برای مردم در واقع باقی نگذاشته. و خب اینها دم از اسلام میزنن. اگر قرار باشه در صدر اسلام ما نگاه کنیم، در زمان حضرت عمر وقتی قحطی و خشکسالی فراگیر شد، گفت آقا حکم سرقت برداشته شد. حالا در اسلام کسی سرقت کنه دست قطع میشه. گفت آقا الان دست قطع دست رو برداشت. گفت برای چی؟ گفت شرایط مردم به مرحله‌ای به روزی رسیدن که برای استمرار و ادامه حیات ناچار به هر دری بزنه. شرایط ایران ما همین حالت. امروز شما نمیتونید، من حتی تصورم اینه و خودم شنیدم در جامعه ایران خیلی ها، بخصوص از پیروان همین آخوندهایی که سابق بودن، خود شما آقای مهدیفر یک تخریبچی غواص تخریبچی بودید، به هر صورت خب از اون فدایان خمینی بودید. من فکر میکنم کسی بودید که اگر خمینی دستور میداد که خود را به قتل برسونید خودکشی هم میکردید. و امثال شما دکتر کمال جعفری ها، نمیدونم، از اون سپاهی هایی بودید که تا مغز استخوان، ببخشید اینو میگم، متعصب به خمینی اون گور به گور شده بودید که اگر دستور میداد خود را بکشید به قتل میرسونید. چیزی سبب شد که عناصری مثل شما وفادار و فدایی به اون خمینی و رژیم سابق، رژیم در اوایل انقلاب، شما به مرحله رسیدید که در واقع برای مرگ خامنه‌ای جشن میگیرید و یک نفس و همه همینطور هستن. خب این نشون میده این در واقع تصرفات غلط سیاسی شما را به مرحله رسید که احساس میکنید به این صورت دارید انتقام میگیرید. من تصورم میره در جامعه ایران ما خیلی ها از اسلام یا غیر اسلام دست میکشن فقط به خاطر اینکه انتقام بگیرن از این رژیم. خب اعدامی ها هم عمدن در وقت اذان صبح اعدام میکنن تا اینکه بخوان حتی این در واقع اسلام رو هم بخوان نابود کنن و موفق شدن در بین پیروانشون خب این نفرت رو ایجاد کردن. خانم نیکبخت، بحث خیلی طولانی، مسائل و مباحث بسیار زیادی وجود داره، نیاز داره به طرح همه این مسائل که واقعا من معتقدم این سه برادر شما ارزش این رو داره که ما ساعتها برای اینها برنامه بگذاریم، از اینها دفاع کنیم. مهم نیست چه دین و چه باوری دارن، بحث روح انسان ولقد کرمنا بنی آدم هست. روح انسان کرامت داره. ما بایستی در کنار هر انسانی، نه حتی درختی اگر کسی بخواد بناهقت باید اونجا بیستیم. حالا موضوعی که مطرح میشه و برای بینندگان سواله، بعید میدونم فضل الله و هادی انسانی را به قتل رسونده باشن و بعید میدونم کارهای و اقدامات در واقع مخربی انجام بدن که جون انسانها رو به خطر انداخته باشن. اقدامات اونها مبارزاتی بوده و بحث انتقادات سیاسی بوده. شاید برای بینندگان سواله چی در واقع چه اتهامهایی در پرونده اینها ثبت شده که بر اساس اون اتهام‌ها، اون جرم‌هایی که در واقع اینا سعی کردن نسبت بدن، اینا حکم اعدام برای این برادران شما رو در واقع حکم اعدام صادر کردن. و آیا این حکم اعدام در دیوان عالی تایید شده یا هنوز به اون مرحله نرسیده؟ ببینید، دو تا برادر من هادی و فضل الله حکم افساد فی الارض دادن، یعنی اتهامات واهی. یکی از اتهاماتی که گفته بودن جوونا رو دور خودشون جمع می‌کرده بودن و باعث به هر حال فساد تو جامعه می‌شدن. تو منطقه گلپایگان، در واقع منطقه گلشن، یه منطقه کوچیکه که تمام خانواده ما رو میشناسن، گفتن جوونا رو دور برای خودشون جمع می‌کنن و باعث فساد تو جامعه می‌شدن. برای همین حکم فساد فی الارض اصلا کاری نکرده بودن برادرای من که حکم فساد فی الارض بگیرن. در واقع یه درگیری عادی بوده سر اینکه می‌خواستن از حق خودشون دفاع کنن، در واقع حق عادی طبیعی خودشونه، جایی که زمیناشون اونجا بوده و منطقه مسکونیشون اونجا بوده و اون روز گرفتنشون و حتی به ما گفته بودن حکم 3 تا 5 سال میگیرن. و الان ما یهو متوجه شدیم حکم فساد فی الارض دادن بهشون که حکم اعدام. و برای محمد هم که هنوز هیچ حکمی نبریدن، هیچ حکمی. من احساس می‌کنم اصلا این حکمایی که دارن میدن دقیقاً همینه، برای ایجاد ترسه. یعنی ترسی هم داخل خانواده نیکبخت هم ایجاد کنن، ترس برای محمد هم ایجاد کنن. یعنی بگم ببین ما 2 تا برادرای شما رو حکم اعدام دادیم که محمد با تمام توان گفت که ما آماده‌ایم همگی برای حکم اعدام و هیچ ترسی نداریم. بله،
بسیار ممنون آقای مهدی فر. موضوعی که خیلی بازم ارشاد، خب ما در خارج هستیم و رسانه داریم، صدا داریم، فریاد داریم و راحت میتونیم به هر صورت خب به نفع اینها در کنار اینها بیستیم، صدای بلندگویی باشیم برای اینهایی که در زندان دستشان از همینجا کوتاست. اما من احساس میکنم در بین متاسفانه امروز این جناحبندی ها در بین اپوزیسیون و خود رژیم موفق شده، واقعا این رو نباید نادیده گرفت که در بین اپوزیسیون چنان جناحبندی ایجاد کرده که حتی دست گروهی از اپوزیسیون، حالا طیف سلطنت طلب بگیم یا به هر صورت اطیاف دیگر، اگر احساس کنن این شخص زندانی یا محکوم به اعدام، خب به نحوی منتقد هست و من شنیدم که خود آقای محمد نیکبخت به نحوی منتقد جریان سلطنت طلب است. در تلویزیون های من ندیدم، شاید بوده در تلویزیون های اینترنشنال یا شبکه ها و ماهواره های مطرح کم دیدم که به این موضوع بپردازن. احساس نمی‌کنید تا این اندازه پیش رفتن که یک شخص یا یک زندانی هایی که واقعا مبارزه جانانه مبارزه کردن، از جان و روح و خود گذشتن و این بی‌انصافیه که تا این حد در واقع تبعیض قائل بشن و به خاطر اینکه مثلا یک منتقد اون جریان سیاسی اونها هستن در رسانه های اونها بهره نداشته باشه؟ خب آینده ایران اگر به دست اینا بیفته آخرش همین خواهد شد و فرقی با رژیم خامنه‌ای نخواهند کرد. توماج صالحی من یادم میاد، خب واقعا با اون خوانندگی که داشت، بسیار با اون رپی که میخوند خیلی مطرح شد، تونست صدای مردم رو بالا بره، اما بعد از اون که موضع خود رو جانانه و صریح معرفی کرد و اعلام کرد، خب طرد شد به نحوی از بعضی از این رسانه ها. در این باره هزار نظر شما رو میشنم جناب آقای مهدی فر. ببینید، هر تنی ممکنه بیمار بشه، هر جسمی ممکنه بیمار بشه، هر جامعه‌ای ممکنه دچار بیماری بشه و اپوزیسیون هم مثل یک تن میمونه، مثل یک جامعه میمونه و خیلی طبیعیه که ممکنه انگل او رو بگیره، ممکنه بیماری بگیره، ممکنه میکروب بگیره، ممکنه به مشکل بر بخوره. و الان هم اپوزیسیون ما آقای مهدی فر طلبی بهش اصابت کرده و این انگل. دارید صدای من رو؟ الو، صدای من رو دارید؟ برای یه لحظه صداتون قطع شد، برای یه لحظه صداتون اصلا نداشتیم. اگر مجددا بفرمایید ممنون میشم. الان بهتر شد. عرض میکنم که هر بدنی ممکنه بیمار بشه و الان در میان اپوزیسیون ما متاسفانه بیماری یا انگل سلطنت طلبی درش نفوذ کرده و آسیب میزنه. طبیعتا در جایی که باید رهبران مطرح بشن، باید زندانیان سیاسی مطرح بشن، باید اهداف مبارزه، باید آینده ایران رو ما باید به تصویر بکشیم، باید برای دموکراسی، باید برای آزادی، ارزش‌های انسانی، برای کرامت انسانی ما باید بتونیم بحث بکنیم، گفتگو بکنیم. ولی رسانه ها اونجایی که انباشت پول وجود داره میان عکس‌های بزرگ رضا پهلوی رو میان میبرن و روش تبلیغ میکنن، به جای اینکه عکس همین زندانیان سیاسی، عکس برادران نیکبخت رو به جای اینکه ببرن بالا، عکس نرگس محمدی رو، عکس محمد نوریزاد رو، عکس هاشم خواستار رو، عکس همه زندانیان سیاسی باید هر روز باید در خیابان‌های اروپا و آمریکا باید به عنوان سمبل نشون داده بشه. ولی این اتفاق نمیفته. کسانی که پول دارن، کسانی که پول دزدی در اختیارشونه، کسانی که کمک‌های مبارزاتی رو میگیرن و خرج تبلیغات خودشون میکنن، خرج عکس خودشون میکنن، خرج امنیت خودشون میکنن، خرج اوباش خودشون میکنن، طبیعتا اینا به ما آسیب میزنن و ما این آسیب رو میشناسیم و ناراحتیم. جز این که بتوانیم ناراحتیمون رو ابراز بکنیم، از این تریبون استفاده بکنیم، همین تریبون شبکه کلمه که متاسفانه همین شبکه کلمه هم من اطلاع دارم که آلوده به این ویروس سلطنت طلبی شده و بعضی از همکاران شما هم توی این دام این فتنه گرفتار شدن و طبیعتا جمهوری اسلامی با دم خودش گردو میشکنه، خوشحاله، بشکن میزنه که بتواند ما رو با هم درگیر بکنند، بتواند انرژی ما رو به جای اینکه صرف بکنیم برای اینکه خدمت بکنیم به زندانیان سیاسی، خدمت بکنیم به مردم خودمون،
بریم عکس یه اوباشی رو برداریم این طرف اون طرف منتشر بکنیم و زیر علم چون آقای مهدی طرفه بخشید چون این مطلب رو مطرح کردی در مورد حالا بعضی از کارشناسان که در شبکه، خب متاسفانه البته خب به حمدالله یک اتفاقی که وجود داره در شبکه کلمه، غالب کارشناسان الحمدلله دیدگاه کاملا مستقلی دارند و وابستگی به جناح خاصی ندارند و همه هم مجمع هستند بر اینکه باعث رژیم جمهوری اسلامی از بین بره و هنوز بحث انتخاباتی نیست که ریاست جمهوری باشه. حالا چند نفر که دو سه نفری پیدا شدن، این قضیه الحمدلله عموم حتی در داخل ایران مولانا عبدالحمید، رهبران اهل سنت، دکتر جلالی زاده یکی از اساتید برجسته اهل سنت ایران در تهران دیروز پریروز یک مقاله جانانه‌ای نوشته بود که واقعا انسان لذت میبره و دیگر بزرگان اندیشمند. من فکر کنم این منقرض شد. اما سوالی که حالا چون موضوع رو مطرح کردید گفتیم که ببین اصلا غیر از رضا پهلوی کسی وجود نداره امروز. یک شخص سرشناسی است، اومده جلو اومده، همه این رو میشناسن. حتی یکی از همینا گفته بود که ایشون خلبانه، میتونه هواپیما رو ببره بالا و در بین این در واقع اپوزیسیون ما تا این حد کسی رو نداریم که بتونه خلبانی کنه و هلیکوپتر یا هواپیما رو ببره بالا. ببینید اینی که یک نفر شناخته شده باشه ممکنه، مثلا آقای مثلا لیونل مسی فوتبالیست شناخته شده است، زحمت کشیده، تلاش کرده، تشویقش میکنن، دلهایی رو شاد میکنه، طرفدار داره و دلیلش مشخصه. من میفهمم برای چی شناخته شده است. یا اگر میگن مریم میرزاخانی ریاضیدان بزرگ ایرانی، اون خانومی که همه ما بهش افتخار میکنیم، شناخته شده است، دلیلش اگر پرسیدن شما بگید به خاطر اینکه این یه نابغه ریاضی بوده. اگر گفتن که فرض کن که پاستور به چه علت شناخته شده است، بگید به خاطر اینکه این واکسن رو اختراع کرده. اینی که یه نفر باباش شهرت داشته باشه و به این دلیل شناخته شده باشه، خب این که به نظر من یه دلیل بزرگی نیست. یعنی یک شخصیتی نمیده به انسان که یک نفر به خاطر اینکه در فلان خانه به دنیا اومدی، چون تو این آدرس به دنیا اومدی، اگه تو کوچه پایینی به دنیا می اومدی کسی تو رو نمیشناخت. یا اگر بابات به جای حسن تقی می بود به جای تقی قلی می بود، اون وقت دیگه این شناخت، یعنی این هنر خودت نیست. اگر بلند میشدی مثل علی دایی دو تا هد میزدی، من میفهمیدم، میگفتم خب این که باریکلا میگن به خاطر اینکه بلند شدی دو تا هد زدی. ولی اینکه بابات کی بوده ننت کی بوده که این هنر تو نیست. که این که شناخته شدن به این معنا من این رو تلقی میکنم. هنر داشته باش آقای عقیل هاشمی، شما بیا یه هنری بروز بده، منم مهدوی فرم بیام یه هنری بروز بدم، اونی که باید منو تشویق بکنه تشویق میکنه. ولی اینی که من شناسنامه رو میگیرم سر دستم ببرم تو خیابونا نشون بدم بگم ببینید منو بشناسید چون من بابا بزرگم فلانیه، چون من ننه بزرگم فلانیه، این که این شناخته شدن به نظر من امتیاز نمیده به انسان. خودش هم گفتی میشه که جناب آقای مهدوی فرمان گفتی میشه خودش اضافه بر این که بچه شاه هم هست، گفتی میشه که خلبان هست، 2-3 تا زبان هم بلده اتفاقا گفتن. خب ببینید الان من به شما میگم آقای عقیل هاشمی، اگه یه هواپیما بدم دستش، شما حاضر من بگم این هواپیما رو میدم دستت 20 کیلومتر عقیل هاشمی رو ببر تا اون خیابون پیادهش بکن، خب $1,000,000 هم بهت بدم بغل دستش نمیشینی. نه که شما نمیشینی، اون یکی آقای خدمت آخوند مولا خدمتی هم نمیشینه، اون ترشابی هم نمیشینه، اون یکی ابراهیم کیانی هم نمیشینه. یعنی نفر $1,000,000 هم بهشون بدم، خب کنار دست. بعدم اگر بتونه هواپیما رو بلند کنه، هواپیما یه زمانی رفته هواپیما یاد بگیره، کار دیگه پیش اومده، یکم اینو خونده، بعد گفته دیگه این فرصتی نیست دیگه هواپیما بلند نمیکنه، هم هواپیما رو زمین باشه بهتره. ببینید راجع به این که زبان بلد بودن زبان یه امتیازه، من این رو رد نمی‌کنم. اگر کسی فرصت بکنه یا فرصت داشته باشه به هر حال بتونه زبان یاد بگیره، ولی خب طبیعیه وقتی انسان میره توی محیط قرار میگیره مجبوره دیگه، وقتی که تو محیط داره زندگی میکنه، داره تو محیط تو خیابون تردد میکنه، میخواد مشکلاتش حل بکنه، به صورت معمول هم زبان یاد میگیره، ولی هرچه خب بیشتر یاد بگیره. ولی این ببینید این به این معنا نیست که من اگر مترجم لازم داشته باشم سعی میکنم که بهترین مترجم شهر خودم رو پیدا بکنم، ولی ما اهداف دیگه ای داریم، کارهای بزرگتری داریم که یه خلبان و یه مترجم دست به دست هم بدن نمیتونن این مشکل رو حل بکنن. مشکل رو باید به اندیشه درست خودمون واگذار بکنیم. متشکرم.
بسیار ممنون خانم رینگ. وقت به عنوان آخرین مطلب و تشکر از اینکه دعوت ما را پذیرفتید و واقعا برادران شما بر تک تک اپوزیسیون حق دارند که بایستی و هر کسی هر وسیله در اختیار داره دفاع کنه از این بندگان خدا که دستشون واقعا از فضای آزاد دستشون بسته شده. خیلی مهم هست توقع شما از اپوزیسیون از رسانه ها چیست؟ و یک سوالی که من دارم چون من اطلاع آنچنانی ندارم، احساسم بر اینه که متاسفانه خب رسانه ها به دلیل این که برادر شما محمد نیکبخت گویا اونطور که من اطلاع دارم از ایشون خب جریان پادشاهی خواهی را برای آینده ایران رو نمیپسنده. ایشون معتقده که بایستی فضای آزاد باشه، نه یک خانواده قدرت سیاسی کشور رو به دست بگیره، حتی برای نه مرحله گذار برای یک روز هم نبایستی ما این وضعیت برای آینده ایران در واقع تصور کنیم، چون فرقی نخواهد کرد چه ما اون دیکتاتور ملایی باشه به نام اسلام، به نام شیعه در واقع و آخوندهایی که امروز هستن بر حکم، و چه یک سکولاری بیاد و بگه آقا جان فقط خانواده و این خاندان هستن که بایستی بر مردم مسلط بشن. فرق. حالا سوال، تا چه اندازه شما احساس میکنید در این قضیه تبعیض اعمال شده علیه برادران شما یا نه این احساس رو شما ندارید؟ و رسانه ها تا چه اندازه در خارج از ایران، رسانه ها اپوزیسیون، به این جریان برادران شما توجه کرده؟ به عنوان آخرین مطلب میشنویم، بفرمایید لطفا. ببینید، من اولین گلایه‌ای که دارم از اپوزیسیون خارج از کشور، متاسفانه اصلا ما بیشترین ضربه رو داریم از اپوزیسیون خارج از کشور میخوریم. به خدا ما الان دارم میبینم جوانان اون داخل کشور، همینایی که با محمد هستن داخل بندر، همشون متحدن، جدای از این که کدوم چه حزبی باشه، میخواد حزب پادشاهی ها باشه، میخواد حزب جمهوری خواه باشه یا حزبای مختلف، همگی دارن کنار هم در واقع با اتحاد زندگی میکنن، کنار هم هستن. ما تنها اختلاف و تفرقه رو خارج از کشور داریم متاسفانه، و این اختلاف و تفرقه‌ای که از خارج از کشور متاسفانه بیشترین فشار رو داره رو زندانیای ما داخل ایران وارد میکنه، داخل مردم ایران وارد میکنه. مردم ایران خیلی امید داشتن که بتونن یه اپوزیسیون قوی داشته باشن، بتونن از جمهوری اسلامی عبور کنن، و ما تنها هدفی که عبور از جمهوری اسلامی رو رها کردیم و متاسفانه و همش دنبال اختلاف هستیم. این حزب متاسفانه رهبر من این هست، اون حزب رهبر من این هست، و وسط اینجا اصلا زندانی‌ها فراموش شدن، مبارزان فراموش شدن، مردم ایران فراموش شدن. ما یه اپوزیسیون قوی داشتیم، متحد داشتیم، الان شرایط کشور نباید به این صورت می بود. ما باید تا الان از رژیم جمهوری اسلامی عبور کرده بودیم، ولی متاسفانه من الان دارم میبینم که ما اپوزیسیون ضعیفی داریم خارج از کشور. تا زمانی که این اتحاد نباشه، تا زمانی که این اپوزیسیون نشینه کنار هم، این حزبا نشینن کنار هم، با هم صحبت نکنن، مشکلاتشون رو برطرف نکنن، ما نمیتونیم از سطح این جمهوری اسلامی عبور کنیم. به نظر من رهبران واقعی ما همینا هستن که الان داخل زندان هستن، همینا هستن که الان دارن مبارزه میکنن، دارن اعدام میشن. همون رهبر واقعی ما همون آقای سپاهی هست، همون بچه‌هایی هستن که رفتن زیر تیغ اعدام و تناب دار رو خودش انداخت گردنش و قلب درست کرد و به مردم روحیه داد. به نظر من رهبر واقعی هموناست. باید بتونیم با هم متحد بشیم. من تنها به نظر من تنها راهی که میتونیم نجات پیدا کنیم اپوزیسیون قوی و متحد. من تنها راهی که میدونم همین هست. بسیار ممنون جناب آقای مهدی فر. به عنوان آخرین مطلب، ببخشید چون بحث آقای رضا پهلوی جریان سلطنت طلب مطرح کردید، نیاز است که این قضیه هم خب این میگیم فراخوان هایی که داده میلیون ها نفر به خیابون ها ریختن و الان هم که فراخوان نمیده، خب به خاطر یک سری شرایط رو در نظر میگیری. به این معنا نیست که الان اگه فراخوان بده کسی به خیابون نمیریزه، خیلی هم میریزن، چند میلیون هم میریزن، ولی خب گذاشته برای روزی که بدون شرایط مهیا هست. این بحثی که گفتی میشه میگین ثابت شده، فراخوان های ایشون همیشه با فراخوان ایشون مردم به خیابان ها اومدن و آماده هستن، گوش به فرمان ایشون هستن که تا فراخوان بده مردم از شرق و غرب و شمال و جنوب میریزن به خیابون ها و این رژیم رو از بین خواهند برد. اما ایشون الان فراخوان نمیده به خاطر شرایطی که وجود داره. این یک بحث دیگه گفتیم که آقا جان پدر ایشون شناخته شده از خاندان ایران سازی ایران هستن، ایران رو ساختن. حالا درسته بلوچستان، پاکستان، بلوچستان و کردستان و غیر ذالک رو فرصت نکرد بسازه، اما جاهایی رو بسیار خوب ساخت گفته میشه. در این باره و ایشون اعتقاد داره به یک در واقع تمامیت ارضی و یک ملیگرایی به تمام معناست. به عنوان آخرین مطلب در این باره اظهار نظر شما میشنیم، بفرمایید. ببینید، در این که یک نفر زحمت کشیده باشه، کار خوب انجام داده باشه و ما بخوایم کار خوب او رو نادیده بگیریم، حالا هر کس میخواد باشه، این دور از انصافه. اگر کسی شخصی
یه مدیر کلی، یک پادشاهی، یک نخست وزیری یه زمانی کار خوبی انجام داده و آمار اگر این رو تایید میکنه، اگر واقعیت، نه اینکه تبلیغات. ببینید تبلیغات یه بحثیه که حکومت ها نیازمند به این تبلیغات هستن. یعنی به چه معنا؟ به این معنا که اگر فیچ تلویزیون جمهوری اسلامی رو شما باز کنی، الان میگه ما علیه السلام این گل و بلبلیم، ما اقتدار داریم، ما فلان داریم. خب سال 54 و 55 وقتی پیش تلویزیون رو باز می‌کردی همش تملق بود، تملق و چاپلوسی بود و فقط کسانی که تملق و چاپلوسی بلد بودن به دربار راه پیدا می‌کردن و حتی نخبگان، دانایان، مدیران همون زمان هم اگر در امر چاپلوسی یه مقدار ناتوان بودن یا به هر دلیلی در واقع اون چاکر مسلکی رو درباره دربار رعایت نمی‌کردن، حتی اگر نخست وزیر بودن مثل مصدق، نخست وزیر بودن مثل دکتر علی امینی و افراد سیاسی بودن، اگر استاندار بودن، ولی اگر در چاکر مسلکی اون پیشی نمی‌گرفتن، اگر که در واقع خودی نشون نمیدادن، طبیعتاً اینها هم دور می‌شدن. ببینید ما با اون تبلیغات نمیتونیم اعتماد بکنیم، ولی کارهای مفیدی که انجام شده باشه ما کارهای مفید رو تایید میکنیم و هر زمانی هم که باز دوباره حکومت خوبی بیاد سر کار و باز دوباره بچه‌های مردم بتونن موقعیت پیدا بکنن، اعتقاد دارم که مجددا همون ساختمان‌سازی‌های خوب، مجددا همون پیشرفت‌های خوب ما خواهیم داشت. ولی اینی که کسی مدعی باشد، ببینید من میخوام این رو به شما بگم، ما فرض میکنیم، اصلا بنا رو بر این میزنم که رضا شاه، فرض رو بر این میزنم دیگه، اصلا رضا شاه تمام کاراش خوب بوده، این حرفایی هم که پشت سرش میگن اشتباهه و حق 100% به گردن ما داره، اصلا 90% هم نه. اینا فرضه، اشکالی نداره، اینجوری بخوایم صحبت بکنیم. می اومده هی کار خوب میکرده، هی پل میساخته، هی راهن میساخته، هی مدرسه میساخته، میگفته مثلا بیایید ای مردم گرسنه غذا بخورید و من براتون چیزای خوب آوردم. خب کارهای خوب میکرده. خب آیا میخوام ببینم همین زمانی که کارهای خوب میکرده آیا مشروط کرده بوده که من این مدرسه رو میسازم به شرطی که در آینده نوه من سرپرست شما بشه، من این پل رو میسازم، مشروط میکنم که در آینده شما برید زیر یوغ نوه من و من بعداً یک نوه از سلاله من به دنیا خواهد آمد، من این پل و این نمیدونم ایستگاه و اینا رو میسازم که یادتون نره که بعداً برید زیر پرچم نوه من. ببینید اگر اون مشروط کرده بوده که نکرده بوده، قطعاً اگر مشروط هم میکرد شرطش باطل بود. خب ببینید جناب آقای عقیل هاشمی، شما میتونید به من خدمت بکنید، خب و من میتونم ممنون شما باشم، شما میتونید در قبال خدمتی که به من میکنی از من درخواستی داشته باشی و من وظیفه دارم ببینم چجوری میتونم تو رو خوشحال بکنم به واسطه خدمتی که به من کردی، ولی تو نمیتوانی یه چیز فراتر از آنچه که حقت هست بخوای. یعنی چی؟ یعنی نمیتونی به من مهدی فر بگی که من این خدمت رو به تو میکنم، تو حکمرانی ایران رو بده دست من. حکمرانی ایران رو من اولا دست من نیست، دوم دست من باشه من حق ندارم بدم به تو. چرا حکمرانی ایران رو حق ندارم بدم به تو؟ چون این حق همه بچه‌های مردمه، این حق بچه منم هست، حق بچه همسایه منم هست. شاید اون دختری که در بلوچستان به دنیا اومده حق حکمرانی داشته باشه، ما نمیدونیم، باید خودش نشون بده، باید درس بخونه، باید بیاد بالا، باید توانایی خودش نشون بده. هیچ کس نمیتواند حق حکمرانی رو سند بزند به نام یه نفر. هر کس که در هر کجا که حق حکمرانی رو داره سند میزنه، سریع برو خودتو بهش برسون، بزن تو سرش، بگو تو حق نداری این کارو بکنی. اگر تو شبکه کلمه هم بود بازم برو بزن تو سرش، اگر تو ایران اینترنشنال هم بود برو بزن تو سرش، بگو تو حق نداری حکمرانی ایران رو سند بزنی. حکمرانی ایران معلوم نیست مال کیه، مال اون تواناییه، مال اون داناییه، مال اون دانشمندیه، مال اون مدیریه که بیاد خودش نشون بده در عرصه و مردم بشناسنش و بتونه در مناظرات، در گفتگوها بتونه خودش رو نشون بده. هیچ کس نمیتواند سند حکمرانی ایران رو به نام احدی بزند. متشکرم. تمام. بسیار ممنون جناب آقای محمد مهدوی فر، تحلیلگر مسائل سیاسی، و همچنین خانم نیکی نیکبخت، خواهر سه برادران نیکبخت
و که فضل الله و هادی محکوم به اعدام هستن. از شما تشکر میکنم. خدا نگهدار شما. در وقت باقی مانده به مدت 30 دقیقه صدای گرم شما هزاران خواهیم شنید. قبل از اینکه تماس ها وصل بشود، اتاقان لطفاً بارکد یوتیوب شخصی بنده رو فعال کنید. حدود ساعت 10:30 شب به وقت تهران در یوتیوب شخصی بنده امشب در واقع برنامه زنده خواهم داشت و پرسش و پاسخ خواهد بود. میتونید در اون برنامه تماس بگیرید. حدود 10:30 شب به وقت تهران امشب برنامه خواهم داشت در یوتیوب که بارکد فعال خواهد شد. تا خواهم لطفا بارکد رو فعال کنید، شما تماس رو فعال کنید. صدای گرم از بیننده رو خواهیم شنید. بسیار ممنون. و همچنین کامنت های یوتیوب که حاوی پیام مفید هست رو قرائت خواهیم کرد. کامنت هایی که حاوی پیام مفید هست. با عرض پوزش نام کارشناسان رو که بیارید، ما نمیتونیم نام کارشناسان رو بخونیم و لطفاً با کارشناس مربوطه صحبت کنید. انشالله در فرصتی سعی خواهیم کرد که یکی دو تا از این کارشناسان رو بیاریم در برنامه و مستقیم شما با اونها صحبت کنید و دلایلشون رو از ایشون بخواهیم. این شبکه کلمه خب از روزی که تأسیس کردیم برای این تأسیس شده که مردم بتونن آزادانه دیدگاه خود رو به همه برسونن. بسیار خوب. راد تهرانی نوشته، خب ببخشید چون پیام خارج از کامنتی گذاشته خارج از بحث برنامه است و ممکن نیست ما قرائت کنیم، با عرض پوزش. آقای مجتبی نوشته زمانی شبکه کلمه بود تریبون آزاد داشت، کاروان هدایتی داشت، دروس اسلامی و مبارزه و احساسات داشت. خدا رحمتش کند. این شبکه دیگر چیزی شبیه اینترنشنال یا من توی امروز شده. جناب حرف شما رو کاملا قبول دارم و این رو بنده معترفم به این جریانی که متاسفانه ببینید پذیرفتن یک اشتباه، پذیرفتن یک عمل نادرست، این به نظر من بایستی وجود داشته باشه. ما متاسفانه قرار بر این نبود که در شبکه کلمه برای یک خاندان تبلیغ کنیم جز خاندان رسول الله، و این شبکه کلمه قرار بود که برای زمین ساز عزت و شکوه مردم ایران و به خصوص اهل سنت ایران باشه، صدای اهل سنت ایران باشه. اما امروز متاسفانه شخص میاد میگه که ما از همه این کارشناسا خواهیم گذشت. چرا؟ چون علیه رضا پهلوی ایستاده. یعنی ملاحظه بفرمایید، کارشناسان این شبکه که صحبت از قرآن و حدیث و عظمت الله و اسما و صفات الله میکنن، همه باید حذف بشن برای اینکه گزندی به رضا پهلوی نرسه. این خطرناک. یعنی بحث و من اظلم ممن منع مساجد الله میشه دیگه. نه، یک دعوتگر شما میگه من از همین کارشناسا میگذریم، حرف بسیار غلطی است. و تو چه کسی هستی که بخوای از این کارشناسا بگذری؟ به همین خاطر متاسفانه یک اشتباه بزرگی رخ داده و بایستی جلو اینها ایستاد. در جلو اقدام غلط بایستی ایستاد و بایستی میستیم. از هیچ کسی تعارف، هیچ کسی در مسائل اشتباه تعارف هیچ کسی نداریم، با هیچ کسی تعارف نداریم. حتی اگر خودمونم اشتباه بکنیم اعتراف کنیم اشتباه و تصحیح خواهیم کرد. اما ما معتقدیم در منطق سیاسی هر حزب، هر جریان سیاسی که محدود کنه مشارکت عموم مردم در واقع پست های کلیدی کشور، محدودیت ایجاد کنه، اون خطرناک. و ما مطمئنیم الان داریم میبینیم، خب شخص میگه ما از همین کارشناسا میگذریم. چرا میخواد بگذره؟ یا میگه یک سری کارشناسایی نمیتونم کج کوله شبیه بین. چرا؟ چون آقا با رضا پهلوی، مخالفت با رضا پهلوی سبب شده که دعوتگران اسلامی را طرد کنه. خب این خطرناکه، این بسیار خطرناکه. حالا ما میستیم، راه احساسمون بر اینه کرامت و عزت ملت ایران، کرامت و عزت اهل سنت در شرایطی است که زمینه رقابت در دریافت پست های کلیدی در این کشور داشته باشن و هر چیزی که این زمینه رو محدود کنه برای ما این خطرناک.
هر کسی باشه. یعنی امروز فرض بفرمایید عمر ابن خطاب رضی الله عنه، امیرالمومنین عمر ابن خطاب نظر شخصی خودش بده، فرض بفرمایید، میگم این اشتباهه. یک به اضافه یک میشه 2، یک نفر گفت نه یک به اضافه یک میشه 3، میگم اشتباه. الان میگه نه، عزت و کرامت اهل سنت در اینه که ما غلام حلقه و گوش این خاندان باشیم، چون خلبانی بلده. مثلا ما که نمیخوام شرکت هواپیمایی باز کنیم، مثلا میخواد یک سری مسافر داریم از تهران میخواد به استانبول ببره، خب نیاز به خلبان، بله اون وقت شما وقتی شرکت هواپیمایی خلبان لازم دارید. بسیار خوب. آقا هاشمی واقعا صلاحیت برنامه اجرا کردن در حد ملی ندارد. برنامه ایشان خالی از سواد و منطق و پر از نفرت ایجاد کردن است. خواهشاً این برنامه که جز ایجاد تفرقه ایجادی برای ملت ایران ندارد. آقای به شما ببینید، دیدگاهی که هر کسی غیر از خودشون باشه، من چرا میگم این محدودیت، این تبعیض اینه. شما اگر غیر از این جناح باشید، شما تفرقه افکن هستید، شما صلاحیت ندارید. تا حالا خیلی خوب بودیم، تا حالا مرد مبارز، تا حالا نمیدونم هر چه فضل و تعریف بود انجام، حالا که علیه این جریان قوی ایستادیم، حالا نفرت انگیز، نمیدونم تفرقه انگیز، نمیدونم این تعابیر اینجوری ایجاد میشه و ما این خطره. این ببینید ملت عزیز، مگر داعش چی میکرد؟ داعش میگه هر کسی با من نباشه با مرتد و باید گردن زده بشه. خامنه ای میگه با هر کسی با ما نباشه منافق و مفسد فی الارض باید حذف بشه. الان این جریان همین میگه شما اگر با ما نباشید تفرقه افکنید. شما کی آدم خوبی هستید؟ بگید که به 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 چقدر شما خوبی، چقدر این خوبه، اعلی حضرت چقدر خوبه. حالا میشه آدم خوب. خب برای اینکه شما نارندش این بگیم خوبه، ما واقعیت رو میگیم. خوشت میاد خوشت نمیاد، واقعیت اینه. هر چیزی که محدودیت ایجاد کنه برای ملت ایران یا به خصوص برای اهل سنت، اون ما نمیپذیریم. تمام شد رفت. شما بدت میاد. و لحاظا این بسیار تصور تنگ نظرانه است که اگر کسی با من میگه مخالف باشه پس این تفرقه افکنه. دقیقاً ادبیات آخوندها و داعش. بیننده عزیز سلام بر شما، طریق تلفن بفرمایید لطفا. السلام علیکم استاد بشیمی. سلام و رحمت الله. انشاءالله شما خوب است، صحت سلامت هستید؟ خدا را شکر، ممنون. استاد اجازه است یک دو سوال داشتم اگر بفرمایید. سوال اول استاد، وقتی که مایید وفات میکند یا وقتی که وفات میکند بعد از یک روز دو روز یا یگون هفته یگون ماه در ما عادت است که خانه همون مایید یا نزدیکانش میروند و در آنجا فاتحه میخونند، یعنی آیه قرآن میخونند در حق همون مایید میبخشند. آیا این عمل درست است یا نه؟ نه، این بدعت است. در صدر اسلام رسول الله، ابوبکر، عمر، عثمان، علی، حسن، حسین وقتی بزرگانشون فوت میکردن این کار را انجام نمیدادن و این یک بدعت هست و صرف کردن پول برای این راه حرام هست و گناه داره. و البته سعی کنید با روش بسیار حکیمانه و با لحن بسیار زیبا سعی کنید روشنگری کنید، نه اینکه خدای نکرده با خشونت سبب تفرقه در بین مسلمانان بشه. آرام و بسیار با سخن زیبا بگید که در صدر اسلام بزرگان اسلام این کار رو انجام نمیدادن. سوال دوم. نه استاد، اگر همین آیه قرآن در فرق نداره در کجا باشه، سری دسترخوان، در بیرون، در یگان جا اگر ما بخونیم ثواب همون رو ما میتونیم بر یک کسی دیگر ببخشیم؟ نه، ثواب قرآن بجز ببینید، ثواب قرآن بخشیدنی نیست. پدر و مادر شما و معلم شما، کسی که قرآن را به شما تعلیم داده، بدون اینکه شما بخواهید ببخشید یا نبخشید اونها ثواب شما رو دارند، یعنی یک نسخه ثواب شما رو دارند. این بخشیدن قرآن مرسوم نبوده. در صدر اسلام کسی نمیگفت این هدیه باشد، این ثواب قرآن خوندن به فلانی. بحث حج یا بعضی از عبادات مطرح شده که به جای کسی انجام میده، اما قرآن خوندن در صدر اسلام مرسوم نبوده که ثواب قرآن خوندن رو ببخشن به کسی. ثواب قرآن خوندن به خود شخص هست و به کسی که زمینه در واقع قرآن خوندن در شما ایجاد کرده.
تشکر استاد. سوال دوم چنین است: همیالی در دهه ما مردم کمک دست جمعانه کرده هستند تا یک چاه عمودی آب بکنند، یا مردم خیر کرده ایستادند و جوانان همون دهه اقدام گرفتند. مثال هر شب بین مثال تولدهای سالهای 1980 بین تولدهای 1970 مبلغ پرتایند برای خیری، برای جمع کردن همون مبلغ. آیا این حساب قمار می شود یا نه؟ دوباره بفرمایید، ببخشید سوالتون دقیق تر متوجه بشم. برای جمع کردن مبلغ آب چاه عمودی کردن در دهه ما جوانان اقدام گرفتگی‌اند. برای مثال میگیم تولدهای سال 1980 بین تولدهای 1990 رقابت کرده ایستادند که کدام از آنها بسیارتر مبلغ میپرتاید یا خیر میکند نسبت به همین چاه عمودی. آیا این قمار است یا نه؟ نه، این خیلی عمل خوبی است. رقابت فلیتنافس المتنافسون است. رقابت کردن در کار خیر ثواب عظیمی داره، خیلی کار خوبی است، حتما ادامه بدید. من تشکر استاد. اما یک سوال دیگر بود که امی شیخ پوردیل خیر است، به خبر هستیم در کجا باشه؟ در عکس داره خبر از اون داره؟ منم خبری از ایشون ندارم. به هر صورت انشاءالله خداوند همه دعوتگران به ویژه شیخ پوردیل رو حفظ کنه. آمین. ممنون. خدا نگهدار شما. استاد در حق اما کم دعاگو باشد، بیماری قلبی هستند. یا الله، عموی شما فرمودید؟ عمو برادر پدرم. بله، عموی شما. ما عمک میگیم در خداوند الله ایشون رو شفا بده. اسأل الله العظیم رب العرش العظیم ان یشفیه. آمین. ممنون. خدا نگهدار شما. آقای فرزاد اقبالی میشه: شما آقای هاشمی به دیگران عقیده دیگران میتازی، بدانها که شما و عقیدشون نقد میکنن، کار بدی کردن عقیده همه محترم. متوجه مطلبتون نیستم، اما مثل این که ما نقد میکنیم دیگران، شما آزرده خاطر شدید. خب گیرنده رو خاموش کنید. راه دیگری به من در ذهنم نمید. خامنه‌ای همینو میگن که شما به اعتراض به ما نگیرید. خامنه‌ای میگن، اونا میگن. من نمیتونم این یکی رو تا زمانی که این اکسیژن هوا و این خون در رگ ما هست، به چیزی که بر اساس اصول و ضوابط بهش رسیدیم تا آخر عمر مبارزه خواهیم کرد. یادتون باشه به هیچ عنوان ما باوری که داریم و احساس میکنم به حمدالله امروز من معتقدم 95%، معتقدم نظرم بر اینه 95% جمعیت ایران فضایی میخوان که زمینه رقابت سیاسی برای همه آزاد باشه، نه اینکه شما یه خاندان. من خدای من بعد با خودم فکر میکنم چه اتفاقی افتاده که بایستی از یه خاندان فقط حمایت کرد در ایران ما. نمیدونم خدایا، توجیهی نداره. این رژیم افتاده، اصلا رژیم جمهوری اسلامی افتاده. بعدم میگن این فراخوان داد. خب چرا الان فراخوان نمیده؟ من سوالم اینجاست، چرا الان فراخوان نمیده؟ مگر ایشون نمیگه با فراخوانش میلیون ها بی خیابون ها میان و اومدند؟ خب الان فراخوان بده؟ نه، میگه نه زمانی فراخوان میده که مردم تو خیابون ها باشن، اون وقت فراخوان میده. آره، بسیار خوب. استاد هاشمی، آیا در آینده در نظر دارید شبکه مستقل راه اندازی کنید؟ آیا مجتبی؟ بله، ان شاء الله به زودی. ما ان شاء الله همین شبکه کلمه رو ان شاء الله تغییر و تحولات کلی در شبکه کلمه شاهد خواهید بود ان شاء الله، و به زودی اتفاق خیلی خوبی شاهد خواهید بود. همین شبکه کلمه رو ان شاء الله تغییر خواهیم داد و به راه درست و صحیح ان شاء الله وارد خواهیم کرد شبکه کلمه رو. من یادم میاد روزی که شبکه کلمه رو تأسیس کردم در سال 2010 بود و دوستانی که بعدها به ما پیوستن، از جمله آقای خدمتی و غیره که بعدها پیوستن، گفتیم که با خدای خود عهد بستیم که در این مسیر در مقابل حق هیچ وقت کوتاه نیاییم و ما حق رو خواهیم گفت. ان شاء الله این در واقع کوتاه نخواهیم آمد. به هر صورت سلام علیکم خدمت شما استاد هاشمی عزیز. ممنون، خیلی دوستتون دارم. خداوند به شما سلامتی بدهد تا همیشه با قدرت بیشتر به روشنگریاتون ادامه بدید. ممنون. ببینید وقتی ما احساس خطر کردیم، حتی اگر ریز باشه، خطر رو بازگو خواهیم کرد. این خطره. من یادم میاد خدای من وقتی انتخابات ریاست جمهوری بود، به نظرم هاشمی رفسنجانی بود، بعد از اون نمیدونم رئیسی بود، بعد از اون فلان بود،
در همین شبکه بعضی از کارشناسان انتقاد شدید میگرفتن علیه بعضی از رهبران اهل سنت که آقا چرا شما دارید از این کاندید ریاست جمهوری دارید حمایت میکنید و عمل نادرستی بود اصلا به هیچ عنوان، چون تحریم شده بود انتخابات و به نظر من این تحریم کار داشت. اما اونها حداقل شعور سیاسی رو داشتن که از اینها امتیاز گرفته بودن، با وجود که از نظر من همون وقت هم مردود بودین، اما رفتی بودن گفته بودن آقا مشروط بر این که شما حمایت کنید یه وزارتخانه به اهل سنت داده بشه، سفارتخانه ها به اهل سنت داده بشه، نمیدونم استانداری ها به اهل سنت. اما اینها الان از این آقای رضا پهلوی حمایت میکنن، سر سوزنی من ندیدم امتیاز بده. همین الان بگه آقا جان من این وزارتخانه رو به اهل سنت میدم، من این اصلا وجود نداره. میگم ببینید شعور سیاسی حتی رهبران اهل سنت در داخل رو ببینید چقدر 1000 برابر بالاتره که حداقل امتیاز این چنینی گرفتن. اما اینا هر چی هست رو میخوان، ولی خدا را شکر الحمدلله که جامعه اهل سنت بیداره، میخوان کلا سربازان بیمزد این جریان رضا پهلوی باشه. اما خدا را شکر الحمدلله، خدا را شاهدم و خدا را شکر که اگر نگویم 100% رهبران اهل سنت، 99% رهبران و بزرگان اهل سنت مخالف شدید این جریانی هستند که محدودیت ایجاد کنه برای آینده سیاسی ایران. بسیار خوب. گفته که استاد هاشمی با عرض معذرت 10 دقیقه کانالت در مناطق اهل سنت از دسترس خارج شده. 10 دقیقه کانال در منطقه از دسترس توسط این 3 نفر و اطرافیان که مزاحم صحبتشون میشم. متوجه نیستم. شبکه قطع شده. اتاق فرمان. خب بسیار خوب. بسیار خوب. فکر کنم از طرف شما مشکل هست جناب آقای رضا. کدوم فرکانس بفرمایید لطفاً جناب آقای رضا، از کدوم فرکانس؟ شبکه اصلی بر ماهواره یاحصت هست. این فرکانس یاحصت رو همیشه داشته باشید، این دائمی است و کسانی که مایل هستن مشارکت کنن، راههای مشارکت هم در وبسایت شبکه کلمه.tv وجود داره و امیدوارم که این مشارکت ها انشاءالله به نحوی باشه که بتونه این شبکه مستقل و قوی تر عمل کنه. بسیار خوب. گفته که اگر ممکن در استاد انصاری کارشناس سابق شبکه فیصل حق دعوت کنید انشالله. نوید آزادی نوشته فرزاد اقبالی معلومه که خب چون پاسخ به یکی دیگر از کارشناسان ممکن نیست ما این رو بخوانیم. گفته هاشمی جان مثل جولانی در سوریه بیف جلو تا ملت پشت سرت از جولانی کمتر نیستی. نه، ما خیلی از جولانی کمتر هستیم و بنده رحم الله امرأ عرف قدر نفسه، خدا رحم کنه شخصی که قدر نفس خودش رو میشناسه. ما نه اهل این جریان توان مدیریت سیاسی رو نداریم، ما نمیتونیم جریان سیاسی رو مدیریت کنیم. بله ما بر اساس ضوابط و قواعد شریعت و یا ابجدیات علوم سیاسی که داریم میتونیم حق از باطل رو تشخیص بدیم و در این باره مورد. اما این که بنده شخصا میتونم کار انجام بدم خیر، در توان بنده نیست. انشالله استاد هاشمی یک شبکه تأسیس کنید. الحمدلله شما فرد توانا هستید. ممنون جناب. ما این شبکه رو انشالله تغییر خواهیم داد، به جای اینکه شبکه دیگری رو تأسیس، این شبکه رو تغییر خواهیم داد و انشالله که ما متحد یک پارچه کماف سابق باز خواهیم گشت. رضا نوشته استاد سید بزرگوار به نظر چرا این 3 نفر، نمیتونم کامنتون رو بخونم برای اینکه خب به نحوی شاید توهین تلقی بشه و با عرض پوزش. فرزاد اقبالی خب بازم نام کارشناسان آوردید، من نمیتونم نام کارشناسان رو بخونم و کامنتی که گذاشتید با عرض پوزش. دیدگاه ببینید یک چیزی که گفتی بود که ما مسلمان و اهل سنت شدیم، موحد شدیم، به خاطر شما الان اختلاف افتاده. یک چیز داشته باشید، ببینید شما اگر به خاطر شخص ما راه توحید رو در پیش گرفتید سخت در اشتباه بودید. اگر به خاطر دلایلی که ما ارائه دادیم راه توحید رو در پیش گرفتید، خب دلایل توحید همونجا هست. حالا الان در جریان سیاسی که بسیار پشیزتر از اون مسائل دینی است، بسیار بی‌ارزشتر از مسائل دینی است، شما نبایستی به خاطر من یا غیر من مسیر تزلزل در مسیر، شما هیچ وقت تسلیم مطیع فرد نباشید. هیچ وقت ببینید اصول و ضوابط، هر چیزی که محدودیت ایجاد میکنه خطرناکه. در هر مسئله، در امور اجتماعی، امور سیاسی، امور اقتصادی، محدودیت بی قید و شرط، محدودیت، اون محدودیت شرعی ما داریم، بله خب یا در شریعت اسلامی یه سری چیزا حرامه، محدودیت ایجاد میکنه، اون بحث دیگری است.
در امور مباحات، در امور دنیوی به شما میگی این نرو، این نگو، این انجام نده، شما در این تا این حد حق داری بری جلو، بعد از این نرو. یا شما اگر انتقاد کردی شما میگی تفرقه افکن میشی، شما کینه ورز میشی، شما فلان میشی. این بدون این محدودیت ایجاد کرده. اینا میترسن. این دیکتاتوریه که شما رو محدود میکنه، میگه آقا شما حق ندار. اگر شما آدم خوبی هستی تا زمانی که به من بگی من تو آدم خوبی هستی، اگر تو به من گفتی تو آدم خوبی نیستی، شما دیگه طرد میشید، تفرقه افکن میشید. خب این دیکتاتوریه، استبداده. میگه تو فقط به من نگو تو آدم بدی، نگو این جریان بدی است. اگر گفت این جریان بدی است، تو تفرقه افکن میشید. دقیقاً خامنه‌ای و داعش همین روش رو در پیش میگرفتن، متاسفانه. بسیار خوب. گفته که استاد هاشمی چرا ویدیوهای شما از سفر به وادی غدیر خم در آرشیو نیست؟ آقای مجتبی به نظرم باشه، نمیدونم، باید باشه. خب استاد هاشمی شما نباشید من کلمه رو پاک میکنم. آقای موحد هستم گذاشته. ببینید شما به خاطر شخص، من بارها تاکید کردم، شما دنبال رو به شخص نباشید لطفاً. و بارها نه من هاشمی، هزاران میلیون ها مثل هاشمی، اگر مسیر اشتباه در شما نبایید بگید چون هاشمی گفت پس این درسته. نه، اگر این دیدگاه سیاسی من را قبول ندارید، قبول نداشته باشید. شما آزادید. من توهین نمی کنم ولی خطرش رو میگم. ببینید شما آزادید. یه نفر میخواد آقا برده یک انسان، میگه آقا من خودم رو نظر فلانی کردم، میخوام برده فلانی باشه، و هر چه کارشناس و غیر کارشناس، هر کسی که غیر از این باشه همه رو طرد میکنیم. میخوام، اشکال نداره، ولی میگیم این خطره. این اشکال نداره، این برای خودش اشکال نداره، میخواد آقا میخواد این مسیر رو بره، چیکارش کنیم؟ ولی خطرش رو بازگو خواهیم کرد. به این خاطر سعی صدر باید داشته باشیم، آزاد باشیم، احترام همه رو حفظ کنیم، ولی با قدرت مواضع خطر رو بازگو کنیم. میرنده بعد سلام بر شما بفرمایید لطفا. سلام بر شما بفرمایید. خب اینترنت شما مشکل داره، اجازه بدید کامنت های بعد رو بخونیم. گفته آقای رضا نوشته استاد در اروپا تمام طرفداران رضا پهلوی تنها 100 نفر هستند که با اتوبوس از شهری به شهر دیگر و از کشوری به کشور دیگر اروپایی منتقل میشوند با پولهای مردم مظلوم ایران. آقای رضا احمدی این رو در یوتیوب برای ما گذاشته. این متاسفانه خب در اون مصاحبه رویترز ازش پرسید شما 3 میلیون دلار، اینقدر میلیون دلار پول گرفتید، اینقدر پول از زمان پدر که در بانک‌های اروپایی و آمریکایی بوده، و خب عصبانی میشن بعضیا. بسیار خوب. گفته که آقا هاشمی کارت شده فقط توهین کردن. شما یک جمله توهین رو به کار ذکر کنید که من به کار برده باشم. خیلی بله، اگر شما مثلا از این انتقاد رو توهین تلقی میکنید خود درسته. بله داعش هم همین تفکر رو داشت. داعش میگه هر کسی که من رو نپذیره کافر و مرتد گردنم میزد. خب قبول، خامنه‌ای همین کارو میکنه. هر کسی مخالف بود رو توهین، مفسد فی الارض، محارب و اعدام میکنه. هر کسی که بگه خامنه‌ای رو نپذیره، درخواست استعفای خامنه‌ای دادن، سری زندانشون کردن، توهین تلقی کردن. این اگر با این در واقع شما ادبیات جلو میرید درسته، فرمایش شما منطقی است. بیان بعد سلام بر شما بفرمایید لطفا. گفته آقای هاشمی به عقیده خودت باش و دیگران به عقیده خود، این بهترین راه حل. چرا به هم دیگه و عقیده هم بتازید؟ جناب آقای فرزاد اقبالی. بله ببینید شما شاید نمیدونم در این حوزه، در هر علمی و در هر فنی شما مسیر صحیح رو بیان میکنید و مسیر نادرست رو هم بیان میکنید. همه دنیا سعی صدر داشته باشه. شما الان در آمریکا، در جاهای دیگر، هر کسی طرحی داره، میگن جان این طرح خوبیش اینه، اما اگر این طرح در پیش نمیاد بدیش اینه. بایستی بازگو کرد. ببین در شریعت اسلام ما لا اله الا الله، اول نفی همه خدایان باطل و الا الله اثبات عبودیت الله. نفی اثبات دو رکن در حوزه علوم اسلامی و عقیدتی. این به عنوان من، یعنی شما بایستی، بله توهین نخواهیم کرد به هیچ عنوان، ولی میگیم آقا این انتهاش به اینجاست، به اینجا ختم میشه. الان داریم میبینیم قدرتی ندارن، میخوان همه رو حذف کنن. دقت فرمودید. بیننده بعد سلام بر شما.
بیننده عزیز سلام بر شما. گفته که بیننده، یک لحظه من کامنت ها رو بخونم. گفته که ببخشید استاد هاشمی عزیز، برای پادشاهی خان پیشنهاد نقد دارم برن همین جابلوسی ها رو از رژیم خامنه ای، ببخشید رژیم خامنه ای کنن، الان بهشون امتیاز میدن. موحد هستم این رو گذاشته متاسفانه. خب چیکار؟ گفته هم گوش کردم و هم ارتباط داشتم، اما بگذاریم الله قاضی و عادل است و من به عنوان یک مخاطب وارد این درگیری نمیشم و توهین به هیچ کدام نمی کنم. آقای نویداد بسیار عالی، آفرین بر شما. بله، مسئولین محترم شبکه کلمه ملاحظه بفرمایید. اتاقا متوجه نشدم چی گفتید. 6 دقیقه وقت داریم، بسیار خوب، و تماس هم هست، بسیار خوب. گفتم مسئولین محترم شبکه کلمه ملاحظه بفرمایید چقدر آقای هاشمی مخالفین فکریش چقدر توهین میکند. البته توهین در تعریف آقای هاشمی متفاوت است. آقای محسن بارها چند بار توضیح دادم در این برنامه خدمت شما. بله، شما اگر کسی بگه این مسیر اشتباه هست توهین تلقی میکنید. خب من کاری از دست هیچ کسی ساخته نیست. برای اینکه شما توهین تلقی نکنید میگم بله کارتون آقا محسن خیلی کارتون خوبه، نظرت فقط بنویس چی هست تا من بگم بله عالی، تا آدم خوبی بشم از نظر شما. درسته؟ شما لطفاً تایپ بفرمایید چی دیدگاهی داری تا من بگم که همون دیدگاه شما خیلی خوبه است. اون وقت من میگم خیلی خوب. بله شما آقا محسن من نمیدونم دیدگاه شما چیست، اما هر چی دیدگاه دارید خیلی خوبه، شما دیدگاهتون عالیه، اصلا اعتراضی بر دیدگاه شما نیست. الان آدم خوبی شدم. درسته؟ خب بیننده بعد سلام. شما مسئولین شبکه، ما خودمون اینجا نشستیم و بنده و جهت اطلاع، خب حالا البته خب همه میدونن در سال 2010 زمانی بنده تأسیس کردم که هیچ کدوم از این کارشناسا در واقع نبودن، بعدها در واقع همه رو دعوت کردیم، شما پیام به خود بنده میفرستید. بیننده عزیز سلام بر شما، فرمایید. استاد خسته نباشید. سلام بر شما. شما هم خسته نباشید. ممنون، بفرمایید. استاد کسانی که طرفداری از اینا میکنن میشن با ادب، طرفداری از پهلوی و از پسرش میکنن میشن با ادب، کسی انتقاد کرد میشه بی ادب. و استاد من از این طرفداران پهلوی یا کسانی که در ایران هستن یا بعضی از کارشناسان میپرسم که فرق پهلوی و خامنه ای چیه؟ فقط در اسم میتونه هر کی یک اسمی بذاره. آیا این جمهوری که الان در ایران هست واقعا جمهوریه؟ همون جمهوریه که مردم قبول دارن؟ یا این اسلامی که در ایران هست همون اسلامیه که قرآن و سنت میگه؟ اینا وقتی که باهاشون صحبت میکنیم میگه جمهوری ما. ارتباطون قطع شد متاسفانه. و خیلی واضح و روشن هست، خیلی واضح و روشن است متاسفانه. خب فرقی نمیکنه. اگر این ایران الان آخوندها منظور این جمهوری است، خب قطعا بله. کی گفت این جمهوری است؟ این سیستم ولایت فقیهی است و نام رو آلوده کردن. بسیار خوب. خب بسیار خوب. تماس بعدی رو بس کنید. سلام بر شما. سلام. سلام استاد هاشمی. خوبید؟ سلامتی؟ سلام و رحمت الله. ممنون، خدا را شکر. آقای هاشمی به نظرم شما برادری خودتون رو حفظ کنید و بالاخره هر کسی دیدگاهی داره. درسته؟ این به نظرم این چیزا خوب نیست. بله. ما چند ساله بیننده شبکه شما هستیم، بالاخره دوست نداریم واقعیتش این اتفاقات رو ببینیم و این ناراحتی‌ها پیش خدای نکرده. امیدوارم مثل سابق رعایت بشه همه چی. بالاخره هر کسی یه دیدگاهی داره، قرار نیست که بهش تحمیل بشه و امیدوارم دیگه شاهد چنین اتفاقاتی نباشیم، به هم دیگه بی‌حرمتی نشه. شما چند سال بالاخره کارشناس شبکه هستید و واقعا بنده شخصا قلبا اینو میگم، دوست ندارم که مثلا این اتفاقات در شبکه بیفته که خدای نکرده برادری شما به هم بخوره و دشمن شاد کن باشید، این باعث بشه که دشمنانتون شاد بشن. علل خصوص روافض که از خداشون شبکه‌های امثال ولایت و اینها موجود دارن و امیدوارم که این اتفاقات نیفته. واقعا
امیدوارم برادری خودتون رو بسیار. حفظ کنید. اینو برادرانه به شما عرض میکنم. ممنون. انشالله. خواهش می‌کنم. خدا دقیقاً حقیقتا شب گذشته یکی از کارشناسا گفته که ما از این کارشناسا خواهیم گذشت. این خیلی توهین بزرگی است و این موارد ما مسکوت نخواهیم گذاشت به هیچ عنوان. و واقعا گفته که استاد بالاخره این شیاطین بین شما از استادان اختلاف انداختن. تا زمانی که آقای رضا پهلوی نبود، خب شبکه کلمه متحد یک پارچه بودیم. متاسفانه هر کجا ایشون وارد شده خدا رحم کنه، یعنی این اختلافات در بین این جریانات راه افتاده. متاسفانه من نمیدونم مثل این انتخاباتی وجود داره قراره برایشون، ما واقعیت رو بیان خواهیم کرد و هیچ خطری بزرگتر از این نیست که یک سرزمین و نسل‌های بعد از اون دوباره به تباهی کشیده بشن و میدانیم که فضای سیاسی بسته است که اون تباهی را به بار خواهد آورد و برعکس فضای سیاسی آزادی، رفاه رو در جامعه ایران ما به خصوص به بار خواهد. تجربه های تلخ گذشته داریم، مبارزه خواهیم کرد با جان دل و خدا را شاهد میگم یا الله تو گواه باش بر این که به خاطر رضایت تو یا الله با خطری که احساس میکنیم اگر این خطر را مسکوت بگذاریم گریبان همه خواهد گرفت، داریم جلو میریم. یقین داریم. میگن که برای یه مرحله گذاره، دروغ میگن. برای یک روز هم قدرت به دست بگیرن تمام شده است دیگه. اصلا مرحله گذارت پشت گوش اگر دیدی به تعبیری بعد از اون میبینی که پایین بیاد. به همین خاطر از ملت عزیز ایران و به خصوص اهل سنت خواهش میکنم بیهوش باشیم. ویل للعرب من شر قد اقترب، یک حدیث رسول صلی الله علیه و آله. ویل لأهل السنه من شر قد اقترب. میتونیم بگیم هست اگر این آینده ایران، سیاسی ایران به دست خانواده‌ای افتاد، دوباره بایستی منتظر باشیم که الطاف اعلی حضرت شامل حال اهل سنت بشه برای بازسازی مساجد، برای تعمیر مساجد، برای اذان گفتن. فردا بتونی این آلودگی صوتیه، تو حق نداری اذان بگی. اذان صبح چیه؟ ساعت 4 صبح 5 صبح اذان بگی. حالا بیا و الطاف اعلی حضرت شامل حال ما بشه. آقای مسجد در تهران میخوام الطاف اعلی حضرت، استاندار میخوام الطاف اعلی حضرت. دیگه شما باید منتظر الطاف اعلی حضرت باشید. این خطر عظیم است. اما جمهوریتی که نه جمهوریت ایران، یا جمهوریتی که وجود داره بعضی با شیطنت، همه که میدونن که چرا این میاد نمونه های جمهوریت ایران رو میگن جمهوریت میخواد، اینم جمهوریته، برای اینکه بخواد در واقع شیطنت رو راه بندازه. همه که میدونن که چرا این کارن. بله جمهوریتی باشه که مردم ایران، اهل سنت ایران با قدرت تمام بتونن برای آینده سیاسی خود، برای نسل‌های بعد. من از این میترسم که نسل‌های بعد ما را نفرین کنن که شما در اون برهه زمان زنده بودید و چرا از خطر این جریان مردم رو مطلع نکردید. بسیار ممنون. بسیار ممنون که برنامه رو دنبال کردید. نیم ساعت دیگه در یوتیوب شخصی بنده درس برنامه زنده خواهد بود و بارکد هم در یوتیوب همونطور که ملاحظه می‌فرمایید کافی است که موبایل خود را اسکن کنید و در برنامه به ما بپیوندید. موفق و سربلند باشید هر کجا که هستید.